عزیزم نگاه کن چی شده بودن تا بذاریمش توی یخچال بر دخترم خنک شه.
سلام سلام اوه یه کوچولو هم چه بسونه؟ یه کوچولو هم سپاه یا شارده؟ سپاه و نسیه چی نسی شو؟ یه کوچولو هم چی نسی؟ خالی بام دادی مسد و 14 صفر اسمه 66 چنه 4 تایی چه چون خواهد سال بشی کنم خب سلام دستون در نکنه بریم پیش بهار بریم پیش بهار لباس اپراتور داره بسید الو بشین سلام
من سلام شناخته کنم نمیتونی من بس دار آره نه یه خود من خوش بعدن یکی دست گل گو یه دونه تنگاله نبید بیا لنگه Bien, ama bien. الو سلام خوبی سلامتی آقای دی ممنون تشکر بله تماس گرایی بین سر گوشیم و کار داشتم بعد تازه دیمش ایگم ها خب بله شما کجایی رو نمو بخوام بیام باشه چشم باشه چشم بله باشه چشم خداحافظ خواهیم بریم کیا سوار کنیم ماما عمو کی؟ ایدی اونجاست ما ببین خوشتیپ هم کردم ما چند باری پوشیدم سلام کن عمو ایدیو سلام خوبی چه خبر؟ ممنون تشکر کجا بودی اول؟ من هم کارواش پیش رفیقم چه خبر؟ خوبی لنا خانم؟ آتا حال شما خوبه؟ خب خدا رو شکر جانم اما بابایی نکیا باشه بیا امو ماما اذیت نکن عمو رو راحت خب چه خبر خوبی؟ ممنون تشکر مرسی این بنده خدا رو باش صحبت کردم دا رازیش کامه اینا کم زیاد سیگیریم چرایش تا بریم بنده گیری بود قرار دادم ساخت کنم دیگه رسید میشه باش چی بابا؟ بابا چی؟ بزنیم همون خونه بود دیروز رفتیم لنا دوستش داشتی ماما؟ همون خونه رو بریم همون خونه اونجا که رفتیم حالت بد شد آره بریم همون خونه رو برای مامان دینا اجاره کنیم ماما آره برای خودت اجاره کنیم باشه چیه لنا باش پسته شهر بازی دوست داری حالا تا بریم قرارداد ببندیم بعد خودم بیکار شدم میبرم شهر بازی چی مامانی باشه مامانی تا نمیبرم کجا بخوای بریم ماما؟ تا من زنگش بزنم زمیر بزن کنار تا من زنگش بزنم صبرام سای اونم کوره نه اصلا صابونم
ساختمانی که دیروز بهم هم قرارداد چه بیام با تو بنده ها آقا امین فرستان بله خب باشه بی زحمت آدرس رو بفرستن برو نیالا خب مشکلی ناره آدرس کجا بله که بفرستن مشکلی ناره قربانه خدا خواهش میکنم همین مستقیم برم مامان خواهی بری پشت بشینی همون اذیت نکنی؟ نونم بری ماره بینم لنابا کسی غنچه بیاد اینا دختر ماهیه لینا خانم خبر میاد؟ جانم اصلا نخورده آره؟ برای چی قصه نخوردی؟ میخوای بری برای لینا و مامانش نمیخوای بری باشی؟ مامان میخواد بری باشی برای چی؟ خوشت میاد بری باشگاه؟ دوست داری؟ باشه اش میگن تو رو ببره؟ لینا خانم من با خودت ببر باش زنگ یاد دادم یالا آقا من دیدم در تا میزنم تشریف بیاری باش قربانه خدا جان صاف کن صاف کنه این جدید یالا وقت پایی کلقدی رو زنگ زنم بخواستم میمونه رو باش صحبت کنم کنه نه خوبه دست در نکنه سلام سلام خوبی؟ حالش طوره؟ سلامی خوبی؟ چه خبر؟ بفهم بفهم خوبی؟ خوش آمدید خوش آمدید بفهم بفهم بخش میزان خواهش بفهم خوش آمدید بفهم ماما بیروش اینجا جانم خیلی خوش آمدید سلام چه خبر؟ ممنون آشما خوبه؟ خواهش میکنم اختیار بده این ساختمان پسندین نه؟ ها ساخت کار دیگه؟ خدا پسندی ما هم خود توش کن آقا امین فرستامون رو یه هوامون هم داشته و بیا تا قرارداد اگه بو امکان داره بنویسیم و هوامون رو داشته بود بنده خدا خوش تکته نه خوشون همین دورش میرش در بیدیات نیسته والا خودوش هم اشلوم ده هواش خوب داشتیم خب دیگه بخاطی هم که واقعا خود هم بنا داره دیگه بخاطر همین بچه همین زن الان به هر حال تومه شد ناراحت این سیشن جا مثلا ولی خب واقعا هم ممنون تشکر الان درست شکل میشه خواهم هونه زندگی و خوش داشت بالاخره یه بچینی زنی پیدا بین گولی زن و ماش بالای ششینه نه واقعا هم بنا داری بچه رو شما بتونید یه لطفی در حق مکنین این کرایه رو با من نسیم الان رهن هر جور که او جور کردم چرایش خدا اصلا میفرام اصلا بگم مثلا پرستار هستم نه که بگم کار میکنم کار کنم ولی همین دادگاهی که دارم تمام پول بابا و وکیل یعنی اصلا که بخوام یه چیزی خسارت کنم نیستد بسا حتی این خرد خواهی که اونم نیستد حداقل یه خونه‌ای داشته باشیم آسایش داشته باشیم از اون جاش خوبه یکی مزاحممون میو نه او آرومه زاش از نظر زاوان خانه تو مشکل نداریم رو او زاش عالیه
الو بابا میگه او میام کت زازنی داری کت بینی مانا خدا کرو بندران فتری یا بابا تو پس نرچشون اونی خرن یا حالا اگه قرارگاه بکنیم ولی اگه بتونیم کرایه را نسونیم یه امکان که آقاشونه داشته باشه چش بود حقیقت ما بیم چون بناداره انشه حقیقتا حقی ساختون بیشتر هم رسه خب خدایی درست. بگیم الا چون هم دو ماسه بناداره باید بسه خودشون هم واقعا هواش هم دوری من بگید الا بیستیم تو ما صحبت چیم با 25 تومن الا 25 تومن را داره یه 30 جار بدونیم حقیقت خب ولی ده هیچ نیبود حداقل شما مشکلش داریم بیش از یرفایی من به خاطر چون این بعد از اینا داره مثلا سیاوش داشته میدونم شما بیش از بزرگواری یرفا هم حقیقت حاضرن پیل برسی بابت ساختن چون این نوساز تمیز داداره و دبیرش خب حالا اگه شما بتونید این لطف در هم باشم اگه بتونید این لطف در هم بکنید حداقل میتونید سیب بچه بسوزه ما اینجا دور خودتون مشکل نه الان چه جای شکیم الان دست در نکنن قرارداد چی بریم تا باید این هم نابر اوی بجه به بجه تا بریم پول از آن نگی پول بشو پول بشه اگه میشه کمتر از آن پول مامان بیا عزیزم باشه بیا، بیا الان بیا. بگی بیا بیا تا خونه جدید تا بخری بعد بریم. آقای اگه بی زحمت خیلی چکنیم شما بنویسیم بیا بشی همون بیا بچه بیا بشی بیا آی بچه بیا الان دیگه تا چندی مثلا که بالا علاوه بر اون چیز دیستونه خوش صحبت کنیم 25 تومن مثلا آقا چقدر شکر داره مثلا چه آقا چه موبایل چقدر داری علاوه بر اون پیش بر 25 تومن خیلیه اگه خود هیچش کن نیبو نه هیچی اصلا راه اگر نداره اینو بو اگر را نه هیچش اگر کن داشتیم مشکل راه نداره اگر یه بوی 5 میشه داریم بگیم نیب داریم جمع نه خب شما همون یه تومن بزنید خیلی کمه خب قرآن نارم زن اگه دادگاهی تموم که خب اوسه بیشتره داری تو خب یه چینام سر شدم تو نگاه کیم چون دادگاهی دارم مثلا گیرم مثلا ما باید 2 تا 4 تا کنم مثلا وکیل بدم اگر این طولوی اصلا کار نشدم گاه همون 225 حالا شاید سم ما با سم خود این آقای قطع مکیدیم یه چی میزد تو چی شده نمیداری مثلا من آقا خدا همین اینم که بینم رنی که آورده من و ایور ور جور کنم دام کرایت شد رو بکر بیا ماما اشتراکرش خود جدایه بله خودم رو راهش هم خود جدایه باشم خود جدای قسمت تو کوله رو میشم حالا همان چه رو میداریم تمامی امکانات جدا همه چی جدایه آب برق گاز حالا کوله رو میبرسی میشتون مشکلی نبود همون دو توی باید این از کی تنها برم داخلش کولر کی درست کنی؟ میده زنگ زدم احتمالاً صبح تا پس ساعت آماده این روز آماده اون روز شنبه یک شنبه دیگه آماده شنبه بعد از بهترین و سیزه زندگی نگیریم چی حالا چقدر رنشه بنویسیم ما آخرش؟ رنچه خود همون 200 صحبت کردیم بعد الان که دلی خونه میزنه الان گناه هم داره چیزی هم الان تو میگه چون زیادشم به حال الله هر چی در تمام شانس هم مشکل نداره هر چی خوش داره بدم تو ایدون باز ولی خود اگه تو من حتما باید این چیزی هست چون واقعا کمه ایدون اگر کیلومتر چشم درمان یکی کمک کنه چون واقعا دلم سیتوسی دوار جامعه توی بای وضعیت انجام ما ساختون بیش از یرفا واقعا باید جاشه بسونیم ولی خدا ساختون 10 میلیارد خرجش بود الان با وضع تو بود
ولی از نظر او چه اگه جد شو چیزاش اونا مواظب بود نه مثلا آقای بسط اینو خشمون جلسه دو این چیزا رو مواظب بود حالا این این مشکل نه امضای امیر و مستجر نه صابخانه مستجر این ساختمان دارای امکانات مجزا خب مجهز و راه جدا و مجزا دست در نکنه و من اشتراکات جداگانه تحویل جانب داده و قیمتش هم 200 میلیون رهن و مجموعی به این خانه اجاره داده شده شاهد کمه از نظر بگی خب بعد الان من شدم با آقای حسین آقایی حقش مشکلی نداره بنده خدا واقعا کمه را مایدی میشه اگه با امید خدا ساختمونش برگرده یا هزینه‌ای که از این وکیل داده ببینه که لبرداری بی با امید خدا حالا ما اگر چه مثلا کارش حلو بی یه چیزی باز باشه ولی آقای وضعیت چه است واقعا هم دماغ تشکر یه خانمی بنا هم داره اگه هر باید بیش از یک بار بگیم دست در نکنه بفهم چه بخیر نراد تشکر درست بود ناراضیش نبود همش درست بود درست میکردن چی یاد ناراضن اصلا نکته یه دونه از یک کپی بگی بیزن برای کپیش هم اینجا اصلش هم بیا ببرم پیش مثلا خود دوش کارت دامت خود چه چیز شماش کارت داره کارت داره دست در شما دوش دامش هم اون رو آدم ساخت خدا خیرت به دست در نکنه به خدا حتی باورتون نمیدی خواهی بهتون اصرار که میگم نرم بونگا چون پیل بونگان ما اصلا نداشتم نه بونگاله بخواست که حداقل 4-5 متریسه همین نگاه پیل بونگان هم نداشتم به قرآن ای بداشتم اصلا این خیال هم نبی ای خدا که میگم قبول کنیم هم دو تیمو بخاطری بچه این هم ندارن این با خدا حقش بیشتره ولی خود یه برای حالا ساختمون هواشو داشته بود تمیز اما نوسازه همین دو نفریم دیرم نیلا بیچ کاری کنه خیلی با آماده بود چون ما اینه یه چه خشی نمیفته حسابی کنم پاش خب حالا هر جای خشکی دیوار مسئول برقل شیالات اینا نو همه چیز نشده آقا خدا عزت به دستم در نکنه واقعا زوجی شده انشالله خدا تا زحمات بگیر باشین بیشتر داره من بشی بالا قربونه علی یار باش درس خود من سلام جو قربونه بعد زنگ بزن کار دیگه سیدم دست در نکنه خدا حافظ ابو جناب آقا ممنون دست در خدا حافظ تو دیگه فکر نکن دیگه راحت رو بفیدم تهران هم میگی کنی زحمت بیام پشت امره کورو من بریم یکم اسباب سیور بریم تو ابو داشت کار دیده نزدیک بشی بله همون مامان تو همینجا وایستا تا من بیام خب میخوام وسیله چند تا وسیله بیارم
آقای بله زحمت بیای کارتون رو جون میکنه چه میاره؟ نه چی بدن آقای دی دیگه تلویزیون کارتون نداره بخو ترسام اون ها ضربه خرید الان بورمش خب احساس کنم بهتره بیا خودش تمام کن بود بیا ببین مراقب بیا نه چی؟ بیا با دنخویتم کن بیا بیا دنخویتم کن اینه الو خوبی هستم قربون اختیار سکون سالن سپانه دور خورمه سکون تصدیق بکن سپا اصلی کور نمی تازه جدیده نه همین سپا اصلیه ها همین سپا باش بفرمایید دیگه ترسیده رو برام دیگه الان میام آره آروم برو بالا تا بیا واسه تا بیا تو دیگه نیا کن تو نیا کن بیا خب برم شد
میگی برو برو ماما. جان. من هم تا سال میگم برسون بعد بیا نینا همو بیا میخواد مامانت بره باشگاه میگی نمیخواستی بری باشگاه برو ماما بینه خوب اما ایدیا برستونی؟ اینا رو نباور داره راستی سا خواه ایران هم با میگیره ایگو میکنی کاری کنی؟ اخیر ماشین مو زی دست بکن پرچه انجام بدیم نه یه وانه که اینجا رفیقل میجوری کنه ایدونا ماشین رو بود تا برا باشگاه بیا نه رسیدم مردم اشکال ناره کاری نیست حالا من با دوران برسیدم باشگاه ایدمتون برن وانت چی چون خانی تری پیاده ای برو بر برسیم وانت جور کنی دست در نکن حالا انشالله هرچی هم از این شو بخوابتونه باشگاه مگه تو هم باشگاه میری نه عمو میگه مگه باشگاه میری با چی میری چی کار میکنی اونجا چی بگو برای عمو بزن حرکت چی کار میکنی تو باشگاه چجوری خب بزن یکی به باشگاه دست